سخنم روی جوانهای ایران، فقط با جوانهای ایران. جوانهای عزیز، میدونم که نگذاشتن، پدران ما رو نگذاشتن، پدرها و پدرهای ما رو نگذاشتن ما بفهمیم که چه بلایی به سر ما آمده است، چگونه شد که اینجوری شده ما به اینجا رسیدیم. این است که تاریخ، ملتی که تاریخ نمیشناسه، جوانی که تاریخش رو نمیشناسه، هیچی نمیشناسه و در زندگی موفق نخواهد شد. باید تاریخ رو بخوانید. تاریخ 1400 ساله مثل ابن خلدون، الواقدی، البلازری، ابن هشام، تاریخ اسلامیه و تاریخ طبری رو وقتی مراجعه کنید میدونید که چه بلایی سر شما آمده. میهن ما ای هم ایمان ما، مذهب ما، مکتب ما، جان ما، ریشه تو، اندیشه توی ای وطن، دین توی، دین توی، آیین توی، ایران ما. جامعه شاهانه به تن میکنیم، مسلک فتنه ریشه کن میکنیم، تکیه به آیین کهن میکنیم، خانه پرستیم نه میهن فروش، سجده به درگاه وطن میکنیم، نه جای دیگه، سجده به درگاه وطن میکنیم. ما ایرانی ها 1400 سال است که نگذاشتن.